بیایید این ویدیو رو اینطوری شروع کنیم. اگر من به شما بگم که چند تا از بزرگترین امپراتوری‌های تاریخ رو نام ببرید، به نظرتون چقدر طول میکشه که به اسم امپراتوری بریتانیا برسید؟ من میگم تو کمتر از انگشتان یک دست. انگلیس و بریتانیا واژه‌های آشنایی برای ما ایرانی‌ها هستن. چرا که بخش مهمی از تاریخ معاصر ایران رو باید نتیجه مداخلات کشورهایی مثل بریتانیا دونست. اما ممکنه این کنجکاوی برامون ایجاد بشه که تاریخ و تبار این مردمان بیگانه به کجا میرسه؟ اصلا اینا کی بودن؟ از کجا اومدن؟ چطور تبدیل به یک امپراتوری شدن؟ و چرا زبانشون یعنی زبان انگلیسی تبدیل به زبان رسمی جهان شد؟ برای پاسخ به سوالاتمون باید بریم به گذشته‌های دور. اما قبلش باید یکم با جغرافیای بریتانیا آشنا بشیم. به طور کلی بریتانیا از جزایر متعددی تشکیل شده. این کشور اتحادی از انگلستان، اسکاتلند، ولز و ایرلند شمالیه. در همسایگی اینها جمهوری ایرلند یا همون ایرلند جنوبی قرار داره. انگلستان در بین این کشورها هم وسعت بیشتری داره و هم جمعیت زیادتری. بریتانیا به کانال مانچ، دریای شمال، دریای ایرلند و اقیانوس اطلس دسترسی داره و همین یکی از استراتژیک ترین موقعیت‌های سیاسی رو برای این کشور فراهم کرده. جالبه بدونید که این سرزمین در عریض‌ترین قسمتش فقط 500 کیلومتر پهنا داره و به دلیل خط ساحلی ناهموارش فاصله هیچ نقطه‌ای از اون تا دریا بیش از 120 کیلومتر نیست. به طور کلی بریتانیا با توجه به اینکه تو عرض جغرافیایی مشابه با روسیه و کاناداست، ولی آب و هوای معتدل‌تری داره که باعث شده کشاورزی رونق پیدا کنه. البته این رو هم باید بگیم که هر چقدر به غرب و شمال نزدیک میشیم، کوه‌ها ارتفاع زیادتری میگیرن و شرایط جوی سخت‌تر میشه. همین آب و هوای معتدل‌تر جنوب، رودخانه‌های آرام‌تر و کشاورزی بهتر از دلایلی هست که می‌بینیم مناطق جنوبی توسعه یافته‌تر از شمال هستن. هر چی که هست، جغرافیا نقش مستقیمی در تاریخ این کشور داره که جلوتر هم بهش اشاره خواهیم کرد. اما هزاران سال قبل از میلاد مسیح، زمانی که هنوز آخرین عصر یخبندان سپری نشده بود و آب دریاها بالا نیامده بود، جزایر بریتانیا از طریق خشکی به اروپا متصل بودند. اصلا اینطوری بود که اولین انسان‌ها تونستن خودشون رو به این سرزمین برسونند و تمدن‌های اولیه‌ای رو در عصر میانه سنگی و عصر برنز تشکیل بدن که ما اطلاعات چندان زیادی ازش نداریم جز همین مگاسنگ‌های استونهنج و ایوبری که بحث‌های زیادی در مورد اینکه اینا معابد آیینی بودن یا ابزار نجوم شناختی و یا خیلی چیزای دیگه وجود داره. اما قدیمی‌ترین اثری که در این سرزمین کشف شده مربوط به آرواره‌های یک انسان با قدمت حدود 40,000 سال پیشه. هرچی که هست، بومیان این منطقه به طور قبیله‌ای و به دور از اتحاد تا مدت‌ها کنار هم زندگی کردند و بعد از پایان آخرین عصر یخبندان و بالا اومدن آب‌ها و جدا شدن سرزمین بریتانیا از اروپا، ارتباط خودشون رو تا سالیان درازی با جهان از دست داد. اما تا کی؟ تا زمانی که نخستین مهاجران سلتی در حدود سال 700 قبل از میلاد از طریق دریا وارد این سرزمین شدند و خیلی زود بر بومی‌ها مسلط و در این منطقه ماندگار شدند. سلت‌ها گروهی از قبایل هندواروپایی چادرنشین بودند که بیشتر در اروپای مرکزی ساکن بودند، ولی رفته رفته تا سال 400 قبل از میلاد در بخش‌های وسیع از فرانسه، اسپانیا و بریتانیا زندگی می‌کردند. بعدها با قدرت گرفتن امپراتوری روم، تاریخ اقوام سلت رو به زوال و سقوط رفت. اولین گزارش‌ها و اسناد مکتوب در مورد بریتانیا به حدود سال 330 قبل از میلاد برمیگرده، زمانی که یک جهانگرد یونانی به اسم پوتئاس سفر شگفت‌انگیزی به شمال و احتمالاً تا ایسلند انجام داد و در طول مسیر سرزمینی که ما امروز به اسم بریتانیا میشناسیم را دور زد. جالبه که هیچ کس گزارش‌های پوتئاس رو باور نکرد، به خصوص که وقتی پوتئاس حرف‌هایی زد در مورد خرس‌های سفید روی تپه‌های یخی و شب‌هایی که خورشید در آسمان می‌درخشید. تا قبل از سال 43 میلادی که سرزمین بریتانیا به دست رومی‌ها فتح بشه، این سرزمین فقط جزیره بزرگ و سرد و مرطوب بود و پر بود از قبایل وحشی که خواندن و نوشتن نمی‌دونستن و همواره با هم در جنگ بودن. اما وقتی تعداد این گزارش‌های اکتشافی از سرزمین شمال بیشتر شد، رومی‌ها کنجکاو شدند که این سرزمین‌های ناشناخته رو نیز به امپراتوری خودشون اضافه کنند. امپراتور روم 40,000 سرباز جنگی رو روانه این سرزمین‌ها کرد تا اون رو تسخیر کنه. برخلاف تصور رومی‌ها، پیروزی بر این قبایل بومی که شامل بخش زیادی از سلتی‌ها نیز شده بودند، کار راحتی نبود و دهه‌ها طول کشید تا قبایل ساکن نیمه جنوبی انگلستان رو تحت سلطه در بیارن.
بعد از تسلط رومی‌ها در جنوب، بیشتر قبایل سلت به شمال کوچانده شدند و تا مدت‌های بسیار زیادی همواره با رومی‌ها درگیری داشتند. حتی بعدها هادریان امپراتور روم دیواری در شمال ساخت تا از حمله سلت‌ها جلوگیری کنه. درسته که رومی‌ها بخش‌های زیادی از جنوب بریتانیا رو تصرف کردند، ولی هرگز نتونستن ولز و اسکاتلند رو به سلطه در بیارن و این به حفظ هویت‌های مستقلی کمک کرد که حتی امروز هم در بریتانیا به طور واضح دیده میشه. زمانی که رومی‌ها به این سرزمین‌ها اومدن، تو کمتر از نیم قرن شهری رو ساختن که تمام راه‌های اصلی روم به اون وصل میشد و کالاها از اونجا به مرکز امپراتوری فرستاده میشد. شهری که ما امروز با نام لندن میشناسیم. جالبه بدونیم سرعت رشد این شهر به حدی بود که تا پایان قرن یک میلادی، یعنی 50 سال بعد از حضور رومی‌ها، جمعیت لندن به ده‌ها هزار نفر رسید. اما حدود 300 سال بعد رومی‌ها نیروهای نظامی خودشون رو از بریتانیا خارج کردند، چرا که دغدغه‌های مهمتری در قلب امپراتوری خودشون داشتن که نبرد با بربرها. بنابراین رومی‌ها خیلی سریع بریتانیا رو ترک کردند. اونها با این کار نظام اقتصادی که به این سرزمین تحمیل کرده بودن رو به یک باره نابود کردند. مناطق شهری به سرعت رها شدند و مدنیت و سواد و دانش ناپدید شد. حالا با پایان دوران طلایی روم، صدای پای مهاجمان جدیدی به گوش می‌رسید. با کمرنگ شدن حضور رومی‌ها در بریتانیا، سیل عظیمی از اقوام ژرمن از جمله ساکسون‌ها، انگلس‌ها و ژوت‌ها در آغاز سده 5 میلادی به سمت این سرزمین روانه شدند. اینها اقوامی بودند که از نواحی شمال آلمان و دانمارک اومده بودند. تقریباً تمام مناطقی که تحت حاکمیت امپراتوری روم بود به دست اونها افتاد و تنها سلت‌های در شمال و غرب بودند که مقاومت شدیدی برابر این اقوام مهاجم کردند. انگلس‌ها و ساکسون‌ها اسم قبایل خودشون رو بر سرزمین‌های جنوبی گذاشتند به اسم سرزمین انگلند. در واقع انگلستان هم از همین واژه انگلند و این قبایل میاد. جدای از اون زبان‌های سلتی هم داشت ناپدید میشد و جای خودش رو به انگلیسی ژرمنی باستانی میداد که بیشتر همین زبان انگلیسی امروز از اون گرفته شده. این اقوام خودشون رو انگلوساکسون مینامیدن. اونها تا سال 600 میلادی چندین پادشاهی تأسیس کردند و رفته رفته دین مسیحیت رو پذیرفتند. ولی وحدت سیاسی بین این پادشاهی ها وجود نداشت و منطقه به چندین کشور تقسیم شده بود که از جمله مهمترین اونها میشه به نورسامبریا، مرسیا، کنت و وسکس اشاره کرد. این وضعیت تا قرن 8 میلادی ادامه داشت که باز هم سر و کله اقوام جدیدی در این سرزمین پیدا شد، ولی این بار اقوامی به مراتب خشن‌تر و بی‌رحم‌تر. وایکینگ ها با کشتی های دراز خودشون به سواحل بریتانیا رسیده بودند. وایکینگ ها به واسطه جنگاوری که داشتن خیلی زود به تعداد زیادی از حکومت های انگلوساکسون ها تسلط پیدا کردند و شرایط به جایی رسید که فقط پادشاهی وسکس در جنوب تونسته بود استقلال خودش رو حفظ کنه و در برابر این اقوام مقاومت کنه. پادشاهی وسکس به رهبری آلفرد کبیر تونست بخش زیادی از سرزمین ها از جمله پادشاهی مرسیا و لندن رو از وایکینگ ها پس بگیره و اتحادی بین دو پادشاهی مرسیا و وسکس ایجاد کرد که در سالهای بعد با قدرت بیشتری وایکینگ ها رو عقب راند و با ادامه این روند مدت‌ها بعد پسرش ادوارد حاکم سرزمین‌های وسیعی شده بود که تمام وسکس، مرسیا، نورسامبریا و ولز رو در بر می‌گرفت. این شروع یک تاریخ جدید بود که منجر به ظهور پادشاهی انگلستان در قرن 10 میلادی شد. اگرچه وایکینگ ها شکست خورده بودند، ولی رفته رفته به شمال عقب نشینی کردند و در اون نواحی ساکن شدند که این موجب جدایی بیشتر سرزمین کنونی اسکاتلند از مردمان آنگلوساکسون جنوب و تشکیل پادشاهی مجزای اسکاتلند شد. تا قرن 10 میلادی در سرزمین بریتانیا برای اولین بار یک پادشاهی وسیع و متحد شکل گرفته بود، ولی با این حال حملات وایکینگ ها به این سرزمین همچنان ادامه داشت. وایکینگ ها حتی برای مدتی تونستن قدرت رو از خاندان وسکس پس بگیرند، اما در نهایت تو سال 1024 میلادی شاه ادوارد که از خاندان وسکس به حساب می اومد تونست قدرت رو به دست بگیره. اما این شروع یک تاریخ جدید برای سرزمین انگلستان شد، چرا که دقیقاً تو همین سال هاست که پای نورمن ها به سرزمین انگلستان باز شد، یعنی سال 1066 میلادی، تاریخی که برای بریتانیایی ها خیلی مهم و معروفه. نورمن ها دوکنشین هایی در شمال فرانسه بودند که تحت رهبری ویلیام یکم فرماندهی می شدند. زمانی که شاه ادوارد به تخت پادشاهی انگلستان رسید، برای رهایی از دست وایکینگ ها با ویلیام یکم
دوکنشین نورماندی که از خویشاوندان دورش نیز به حساب می اومد متحد شد. اما وقتی که شاه ادوارد بدون اینکه هیچ فرزند یا جانشینی از خودش به جا بذاره مرد، ویلیام به سبب همین خویشاوندی دور مدعی تاج و تخت در انگلستان شد. فرمانروای نورمن که حالا دیگه با نام ویلیام فاتح شناخته میشه، از اون طرف کانال مانچ خودش رو به سواحل جنوبی انگلستان رسوند و در نبرد هیستینگز مقابل ارتش انگلیسی ها پیروز شد. به لندن لشکرکشی کرد و این شهر رو تصرف کرد و خودش رو پادشاه نامید. حمله ویلیام فاتح مهمترین لحظه در تاریخ بریتانیا از زمان خروج رومی ها بود. این رویداد پیوند انگلستان رو با اسکاندیناویایی ها قطع کرد و این سرزمین رو به سمت اروپای غربی سوق داد. سلطنت ویلیام بر انگلستان موجب شد سرزمین‌های دو طرف کانال مانچ برای مدت 1.5 قرن تحت حاکمیت متحدی قرار بگیره. این موجب شد تا واژه‌های فرانسوی راه خودشون رو به زبان مردم بریتانیا باز کنه و کلیساهای جامع عظیم و قلعه‌های متعددی در این سرزمین ساخته بشه. در طول این مدت تنش‌ها و شورش‌هایی از گوشه و کنار بریتانیا دیده شد، ولی نورمن‌ها به خوبی تونستن تسلط خودشون رو بر این سرزمین حفظ کنن. اوج قدرت نورمن‌ها در زمان هنری یکم رقم خورد. اون تونست پادشاهی اسکاتلند، شاهزاده‌های ولسی و دوک‌های انگلیسی رو به فرمان خودش در بیاره. اما از سال 1354 میلادی قدرت از دست خاندان نورمن‌ها خارج شد و یک خاندان سلطنتی فرانسوی به اسم پلانتاژنت‌ها روی کار اومدن و تا بیش از 3 قرن قدرت در انگلستان به دست این خاندان باقی موند. در بین پادشاهانی که از این خاندان به قدرت رسیدند، پادشاه جان نقش بسیار مهمی رو ایفا کرد. اون برای جلوگیری از جنگ داخلی موافقت کرد که قراردادی به اسم مگنا کارتا رو امضا کنه. مگنا کارتا پیمان نامه‌ای بود که اشراف انگلیسی بر شاه تحمیل کردند و به موجب اون اختیارات شاه محدود شد. داریم در مورد سال 1215 میلادی صحبت می‌کنیم و باید بدونیم که همچین اتفاقی در این دوران چقدر میتونه دارای اهمیت باشه. جالبه بدونیم همین مگنا کارتا که حدود 800 سال پیش مطرح شد، تبدیل به بخشی از پایه و اساس نظام حقوقی امروزی شده. درسته که در اون زمان خیلی کمک چندانی به حقوق مردم عادی نکرد، ولی تبدیل به سند نمادینی از آزادی شد که هنوز هم در مباحث سیاسی بریتانیا مورد استفاده قرار میگیره. مگنا کارتا حتی تأثیر زیادی بر قانون اساسی امریکا گذاشت. بگذریم، پادشاه بعدی این سلسله هنری سوم بود که در دوران این پادشاه مجلس عوام نیز در کنار مجلس اعیان تأسیس شد. از نکات مهم دیگه‌ای که در زمان سلطنت خاندان پلانتاژنت ها رخ داد، تصرف ولز بود. همچنین بین سالهای 1337 تا 1453 میلادی نبردهای معروف به جنگ‌های 100 ساله بین انگلیسی‌ها و فرانسوی‌ها رخ داد که انگلیسی‌ها تونستن بخش‌های وسیع از شمال و غرب فرانسه رو تصرف کنند. اما خیلی طولی نکشید که سرزمین‌های تصرف شده توسط فرانسوی‌ها پس گرفته شد. بین سالهای 1348 تا 1349 که طاعون در اروپا گسترده شده بود، به انگلستان نیز راه پیدا کرد و گفته میشه جمعیت انگلستان بعد از این بیماری به نصف کاهش پیدا کرد. از قرن 15 به بعد تاریخ انگلستان درگیر جریانات بسیار مهمی در سطح جهان شد. از اختلافات انگلستان، اسکاتلند و ولز تا اتحاد بین این کشورها در قالب بریتانیا گرفته تا ماجراهای کلیسای کاتولیک و هنری هشتم و تشکیل بریتانیای مدرن به عنوان یکی از بزرگترین و قدرتمندترین امپراتوری‌های تاریخ و افول این امپراتوری بعد از جنگ جهانی دوم. اما برای اینکه ویدیو از حوصله خارج نشه، تاریخ بریتانیا از قرن 15 به بعد رو در یک ویدیوی دیگه به طور مفصل بررسی خواهیم کرد. تو این ویدیو سعی کردیم نگاهی داشته باشیم به اینکه اصلاً تاریخ سرزمین بریتانیا از کجا شروع شد و چطور پیش رفت. امیدوارم ویدیو براتون مفید واقع شده باشه.